عزاداران بیل. قصه سوم. راوی ایمان افشاریان. طرفای غروب ننه فاطمه نشسته بود پشت بام و سیاهی بزرگی را که از سیدآباد می آمد تماشا می کرد. ننه فاطمه فکر می کرد که لابد باز در سیدآباد یکی مرده و سیدآبادی ها با گاری مشدی رقیه می روند که حاجی آخوند را از جامیشان برای نماز با آبادیشان ببرند. اما سیاهی هرچه که نزدیک می شد بزرگتر و پهن‌تر می شد. کنار تپه نبی آقا که رسید، ننه فاطمه باد سیاه و چرکینی را دید که چیز سفیدی را با خود می آورد. دوان دوان رفت پشت بام مشدی سفر. سرش را از سوراخ بام برد تو و با صدای بلند زن مشدی سفر را صدا کرد. ننه خانم، ننه خانم، بیا بالا ببین این دیگه چیه که میاد طرف بیل. دوباره برگشت پشت بام خودشان. پاهایش را از سوراخ آویزان کرد تو و دستهایش را گرفت به لبه سوراخ و با وحشت به سیاهی خیره شد. پشت بام خانه مشدی سفر اول کله ننه خانم پیدا شد و بعد کله مشدی سفر که آرام آرام آمد بیرون. ننه خانم تون تون دور و برش را نگاه میکرد و چیزی ندید. گیج شده بود. ننه فاطمه گفت اونهاش از سیدآباد اومده. اونجا رو نگاه کن. نبی آقا رو نگاه کن. باد داشت دور نبی آقا چرخ میزد و سفیدی را نیز با خود میچرخاند. ننه خانم گفت چند وقته که اونجا میچرخه؟ ننه فاطمه گفت همین حالا پیدا شده. ننه خانم چشمهایش را تنگ کرد و دعا خواند و فوت کرد به بیل و برگشت به ننه فاطمه گفت خاک بر سرمون شد. هر دو با وحشت سیاهی را که از بیراهه میآمد طرف جاده نگاه کردند. ننه فاطمه با صدای بلند گفت ننه خانم، سفیدی ها رو میبینی؟ ننه خانم گفت آره میبینم. ننه فاطمه گفت داره بزرگ میشه. تا برسه اینجا تمام بیل رو میگیره. بوی کثیف و تندی همه جا پیچید و بعد باد داخل ده شد و مقدار زیادی کهنه که با خود آورده بود به کوچه ها و بام ها پاشید. ننه خانم گفت برو پایین ننه فاطمه، بو گن میکشدت. ننه فاطمه گفت بیا پایین لب استخر ببینیم چه خاکی به سر میکنیم. هر دو رفتند پایین. ده خلوت بود. مردها و زنها از ده رفته بودند بیرون. ننه فاطمه و ننه خانم آمدند جلوی خانه بابا علی که 4 دیواری کوچکی بود با یک دریچه و صدای ناله و زاری بابا علی از آن تو بلند بود. ننه خانم گفت بوشو میشنفی؟ چه کار بکنیم؟ ننه فاطمه گفت میترسم اونایی که بیرون رفتن نتونن آبادی رو پیدا بکنن. ننه خانم گفت اینا رو میبینی؟ خم شد و تکه های پوسیده کهنه را که باد با خود آورده همه جا پاشیده بود نشان داد. ننه فاطمه گفت مثل اینکه از یه قبرستون رد شده و اینا رو با خود آورده. و در حالی که از وحشت میلرزید نشست روی سنگ سیاه مرده‌شوری و تکیه داد به درخت بید. ننه خانوم هم نشست و پاهایش را جمع کرد زیر چادرش تا باد سرد کهنه ها را دور ساقهای لاغرش نپیچد. ننه فاطمه گفت فاتحه همه چی خونده شد. اول قطعی بعدش هم این. ناله بابا علی از توی 4 دیواری بلندتر شد. ننه خانوم با دست اشاره کرد و گفت میبینی؟ ننه فاطمه گفت بلند شیم بریم همه رو خبر بکنیم. ننه خانوم گفت تو ده که کسی نمونده. تازه باید مشهدی اسلام بیاد و همه رو خبر بکنه. ننه فاطمه گفت من دلواپسم، خیلی هم دلواپسم. حسنی رفته و بر نگشته. ننه خانوم گفت پسر منم رفته، دلواپسی نداره، همه بر میگردن. بلند شو بریم خونه، فانوس روشن کنیم و ببریم پشت بام تا گمشده‌ها بتونن بیل رو ببینن. بلند شدند که بروند. مردی از سیاهی کنار باغ اربابی پیدا شد. زنبیل بزرگی به دست داشت و قوس کرده بود و پاورچین از حاشیه دیوار پیش می آمد. ننه فاطمه دست ننه خانم را گرفت و گفت این کیه خواهر؟ ننه خانم گفت من که نمیشناسمش. سیاهی آمد و رد شد و رفت توی کوچه اول. ننه فاطمه گفت خیلی بی سر و صدا راه میره.
نکنه میره خونه من. ننه خانم گفت بیا دنبالش بریم. هر دو پیرزن بلند شدند و پشت سر سیاهی رفتند توی کوچه. از پیچ کوچه گذشتند و سیاهی را دیدند که جلوی در خانه مشهدی جبار ایستاده سرفه می کند. در باز شد و مشهدی ریحان خواهر مشهدی جبار با فانوس پیدا شد. سیاهی خود را کنار کشید. مشهدی ریحان فانوس را برد بالا. نور فانوس توی کوچه افتاد و کهنه‌ها را که به در و دیوارها چسبیده بودند و تکان تکان می‌خوردند روشن کرد. ننه فاطمه و ننه خانم خود را کنار کشیدند و توی تاریکی ایستادند. ننه فاطمه پرسید اون کیه؟ ننه خانم گفت مشهدی ریحان خواهر مشهدی جبار، همون که شوهرش مرده. چند قدم جلوتر رفتند و ایستادند. سیاهی دست برد توی زنبیلی که به بازویش آویزان بود. مرغ کشته‌ای را بیرون آورد که از پاهایش گرفته بود و جلوی فانوس نگه داشت. خواهر مشهدی جبار دست دراز کرد و مرغ را از پاهایش گرفت و رفت تو و در را بست. سیاهی دوباره راهش را گرفت و رفت به انتهای کوچه. ننه خانم و ننه فاطمه هم پشت سرش. سیاهی به خانه ننه فاطمه که رسید ایستاد و دستش را دراز کرد و طناب کوتاهی را که به دیوار میخ کرده بودند گرفت و خود را بالا کشید. ننه فاطمه گفت کجا داره میره؟ ننه خانم گفت صبر کن ببینیم. سیاهی به پشت بام رسید. خم شد و زنبیل خود را از سوراخ پشت بام انداخت تو و بعد پاهایش را برد توی سوراخ و آرام آرام خود را کشید پایین. تنها سرش ماند بیرون که چند لحظه صخر را نگاه کرد و یک دفعه افتاد توی خانه. ننه فاطمه گفت حالا چه کار بکنیم؟ ننه خانم گفت بیا بریم و فانوس رو بیاریم. هر دو برگشتند و دست یکدیگر را گرفتند و دوان دوان آمدند کنار استخر. تکه‌های کهنه بر شاخه‌های بید می‌لرزید. از توی سیاهی عده‌ای پیدا شدند که زنبیل به دست می‌آمدند. ننه فاطمه و ننه خانم رفتند توی خانه ننه خانم. مشهدی سفر رفته بود بالای کرسی. تمام تنش توی اتاق بود و تنها سرش از سوراخ سقف بیرون بود که دیده نمی‌شد. ننه خانم و ننه فاطمه رفتند توی پستو. 2 فانوس برداشتند و آمدند توی اتاق. هر دو را روشن کردند. ننه خانم از کرسی دیگر رفت بالا و یکی از فانوس‌ها را گذاشت پشت بام. بدن مشهدی سفر که بی حرکت مانده بود تکان خورد و انگشت‌هایش شروع کرد به حرکت. ننه فاطمه و ننه خانم با فانوس دیگر آمدند بیرون. کنار استخر شلوغ بود. بیلی‌ها با زنبیل‌های نیمه خالی وارد آبادی می‌شدند. اسلام نشسته بود روی گاری و رفته بود توی فکر. ننه خانم رفت کنار گاری و گفت مشهدی اسلام، یه نفر اومده رفته تو خونه ننه فاطمه. اسلام گفت حسنی تو ده نیست؟ ننه فاطمه گفت نه نیست، رفته بیرون. اسلام گفت پس من باهاتون میام. به خانه ننه فاطمه که رسیدند اسلام فانوس را گرفت و در را باز کرد. اول خودش رفت تو و پشت سرش پیرزنها. داخل اتاق تاریک بود. پنجره را که باز کردند اسلام فانوس را برد تو. یک نفر به دیوار تکیه داده بود و از توی تاریکی آنها را نگاه می کرد. اسلام گفت کی هستی؟ سیاهی گفت منم مشهدی اسلام. اسلام فانوس را برد بالا و گفت تو؟ سیاهی آمد جلو. زنبیلی به بازو داشت. هر 3 نفر جلوتر رفتند. ننه فاطمه گفت تویی حسنی؟ حسنی دست برد توی زنبیل و مرغ کشته‌ای را بیرون آورد که از پاهایش گرفته بود. کله مرغ از پوست باریکی آویزان بود و تکان تکان می‌خورد. اسلام گفت خب پسرت بوده. فانوس را داد دست ننه خانوم و با عجله رفت بیرون. ننه فاطمه دست دراز کرد و مرغ را گرفت. حسنی گفت یه دونه بیشتر گیرم نیومد. قاه قاه خندید، طوری که پیرزنها ترسیدند و عقب عقب رفتند. مردها بیشترشان دست خالی برگشته بودند. مشهدی جبار کمی سیب زمینی از خاتون آباد گیرش آمده بود و قبل از اینکه پیدایش بشود مشهدی ریحان مرغ کشته را پشت هیزم‌ها پنهان کرده بود. مشهدی جبار گفت خاتون آباد خیلی شلوغ بود. مشهدی ریحان گفت تو بیل که خبری نیست. مشهدی جبار گفت آخه اونجا یه چیزایی پیدا میشه. مشهدی ریحان گفت مشهدی بابا که رفته بود خلیجان دست خالی برگشته. مشهدی جبار گفت خیلی ها دست خالی اومدن.
عباس یه دستمال کته از سیدآباد گرفته بود که نصفشو برد برای خودش و خواهرش و بقیه رو داد به بابا علی. مشهدی ریحان گفت مشهدی حسن فقط یه بغل یونجه گیرش اومده بود که برد طویله و ریخ جلو گاوش. مشهدی جبار گفت کت خدام که هنوز بر نگشته؟ مشهدی ریحان گفت حالا میخوای چیکار بکنی؟ مشهدی جبار گفت امشب میرم پروس، شاید چیزی گیرم بیاد. مشهدی ریحان گفت تک و تنها میخوای بری پروس؟ مشهدی جبار گفت آره، با کی میتونم برم؟ مشهدی ریحان گفت تنها که نمیتونی بری، از نصف شب به اونور پروسیا جمع میشن و مواظب دهشون هستن. مشهدی جبار گفت هر جوری شده میرم دق دلیمو در میارم، تلافی گوسفندامو که بردن. مشهدی ریحان گفت نه تنها نرو. مشهدی جبار گفت با ایشکی نمیتونم برم، بیالیا همشون گدایی میکنن، گریه میکنن، صدقه میگیرن، اما دزدی نمیرن. پروسیا هم گشته بمونن گدایی نمیرن و صدقه نمیگیرن، از دزدی هم که دست نمیکشن. مشهدی ریحان گفت میدونم، اما اگه گیرشون بیفتی؟ مشهدی جبار گفت آخه کسی نمیاد که با هم بریم. مشهدی ریحان گفت چرا، پسر ننه فاطمه میاد. مشهدی جبار گفت حسنیو میگی؟ مشهدی ریحان گفت آره، اگه به اون بگی حتما باهات میاد. مشهدی جبار گفت تو از کجا میدونی؟ مشهدی ریحان گفت من میدونم، یه ساعت پیش که اومد تو ده دیدمش، یه دونه مرغم با خودش می آورد. مشهدی جبار گفت یعنی میگی رفته بوده پروس؟ مشهدی ریحان گفت آره، تو بشین شامتو بخور، من میرم صداش میکنم. مشهدی جبار نشست جلوی هیزم‌ها و فانوس را گذاشت بغل دستش. مشهدی ریحان نان و شله گندم برایش آورد و بعد از خانه رفت بیرون. باد همچنان میوزید. مردها کنار استخر جمع شده بودند و نماز می‌خواندند. از پشت دیوار کوتاه یک ردیف زن کله هاشان را آورده بودند بالا و مردها را نگاه می‌کردند. توی باغ اربابی یک نفر گریه می‌کرد. مشهدی ریحان دم در خانه حسنی که رسید، ننه فاطمه و ننه خانم را دید که با کاسه آب تربت بیرون می‌آمدند. مشهدی ریحان خود را کنار کشید. ننه فاطمه و ننه خانم آمدند توی کوچه. ننه فاطمه جاروی کوچکی را که دستش بود میزد به آب تربت و میپاشید به در و دیوار خانه ها و دعا میخواند. ننه خانم حق حق گریه میکرد. پیرزنها تا از پیچ کوچه گذشتند، مشهدی ریحان از توی تاریکی آمد بیرون و در را باز کرد و رفت تو. حسنی دم پنجره جلوی فانوس نشسته بود و شله میخورد. مشهدی ریحان رفت جلو و گفت حسنی، حسنی. حسنی گفت چرا اومدی؟ مشهدی ریحان گفت پاشو بیا. حسنی گفت بیام کجا؟ مشهدی ریحان گفت مشهدی جبار اومده، میخواد بره پروس مرغ دزدی، بهش گفتم که تو هم باهاش میری. حسنی گفت این وقت شب چجوری بریم؟ مشهدی ریحان گفت مشهد جبار میخواد بره، اگه تو هم باهاش بری زود برمیگردین و اون وقت تو میتونی تو خونه ما بخوابی. حسنی گفت مشهد جبار میذاره تو خونه شما بخوابم؟ مشهدی ریحان گفت آره، اما اگه روز باشه که نمیذاره. حسنی گفت خیلی خوب، میام. هر دو آمدن بیرون. حسنی لقمه آخر شامش را که دستش بود گذاشت توی دهنش و گفت تو برو، من پشت سرت میام. مشهدی ریحان گفت اگه بخوای میتونیم عده بریم بیرون و از پشت باغ اربابی بزنیم بریم میدانچه پشت خونه مشهدی سفر و بعد بریم کوچه اول و خونه ما. حسنی گفت بریم. به انتهای کوچه و بیرون ده که رسیدند هوا سردتر شد. روشنایی چند شمع از نبی آقا به چشم میخورد. مشهدی ریحان گفت تو هر وقت گشنت بود میتونی بیای پیش من یه چیزی واسه تو و خودم نگه میدارم. حسنی گفت هر وقت گشنم بود میام پیش تو. مشهدی ریحان گفت بیرون ده خیلی دنج و ساکته. حسنی گفت آره. مشهدی ریحان گفت بشینیم روی این سنگ. نشستن روی سنگ بزرگی که لبه دره تاریک و تنگی افتاده بود. مشهدی ریحان گفت از پروس که برگشتین تو میای خونه ما، میای؟ و حسنی گفت آره میام. مشهدی ریحان گفت خواب مشهد جبار خیلی سنگینه، هر کارش بکنی بیدار نمیشه. از توی تاریکی ده مرد گنده‌ای بیرون آمد که گوسفند لاغر درازی را به دنبال میکشید. ماه از پارگی ابرها پیدا بود. مشهدی ریحان و حسنی کت خدا را شناختند. ننه خانم و ننه فاطمه کنار استخر که رسیدند، مردها نمازشان را تمام کرده بودند.
اسلام رفته بود روی سنگ سیاه مرده‌شوری و نوحه می‌خواند. کنار بید 2 فانوس روشن بود. اسلام که پیرزنها را دید ساکت شد. مردها هم ساکت شدند. ننه فاطمه جارو را زد به آب تربت. اول بالا سر اسلام و بعد بالا سر تک تک مردها تکان داد. ننه خانوم گفت میبینی چه خاکی سرمون شده؟ قحطی و گرسنگی یه طرف، این بلای تازه هم یه طرف. مشهدی بابا سرفه کرد و اسلام با صدای بلند گفت اغفر لنا یا رب العالمین. مردها سرها را انداختند پایین و گریه کردند. ننه خانوم گفت حالا چیکار میخواین بکنین؟ زنهایی که از پشت دیوار سرک کشیده بودند خود را بالاتر کشیدند. مشهدی بابا گفت اونایی که تن صحیح و سالم دارن باید دست بالا بزنن و فکر اونای دیگه هم باشن. عباس گفت مشهدی بابا راست میگه، اما هر کی هر چی گیرش میاد میذاره تو دهن خودش. پسر مشهدی سفر گفت عباس میخواد بگه که امروز یه مش پلو داده به بابا علی. جماعت همه بدونین. مشهدی حسن گفت از اینا گذشته، فردا چه کار بکنیم؟ اسلام گفت چند نفر رو جمع کنیم بفرستیم خاتون آباد که سیب زمینی و گندم بگیرن. پسر مشهدی سفر گفت سید آبادیا و حسن آبادیا ریختن خاتون آباد و هر چی دارن و ندارن جمع کردن بردن. اسلام گفت ما هم میریم، شایدم که چیزی گیرمون بیاد. مشهدی حسن گفت باید فکر گاو و گوسفندامونم باشیم. مشهدی جبار گفت صبر کن اول شکم آدما رو سیر بکنیم بعد. عباس گفت خب با چی میخواین برین خاتون آباد؟ اسلام گفت با گاری من کی باید به درد بخوره؟ مشهدی جبار گفت کیا میخوان برن؟ اسلام گفت من صبح زود راه میافتم، هر کی دلش خواست با من میاد. پسر مشهدی سفر گفت من باهات میام. عبدالله که تازه رسیده بود گفت منم میام. اسلام گفت 3 نفر بیشتر که نمیتونیم بریم. مشهدی بابا گفت آره 3 نفر بسته، فردا پول جمع میکنیم و کیسه هم بهتون میدیم و فردا صبح در امان خدا راه میافتیم. مشهدی حسن گفت مشهد اسلام من بهت پول میدم، اگه پیدا کردی یک کیسه هم کا واسه گاو من بخر. پسر مشهدی سفر گفت من اگه برم نمیذارم اسلام برای تو کا بگیره. اسلام به مشهدی حسن اشاره کرد و مشهدی حسن چیزی نگفت. عبدالله گفت کی راه میافتیم؟ اسلام گفت صبح آفتاب نزده. پسر مشهدی سفر گفت اگه من دیر کردم یه نفر رو بفرست که از خواب بیدارم بکنه. اسلام گفت خیلی خوب. صحبت که تمام شد همه ساکت و منتظر ماندند. ننه خانوم جلوتر رفت و گفت کار درست شد، 3 نفر جوان میرن که سیب زمینی و آذوقه گیر بیارن، بقیه چی کار میکنن؟ بازم میرن گدایی؟ مشهدی بابا گفت چاره چیه ننه خانوم، هر طوری شده باید شکم‌ها رو سیر بکنیم. ننه خانوم گفت نه، فردا هیچ کی از ده نمیره بیرون، فردا عزاداری میکنیم، دخیل میبندیم، گریه میکنیم، نوحه میخونیم، شاید حضرت دلش رحم بیاد و ما رو ببخشه و بلا رو از بیل دور کنه. ننه فاطمه درخت بید را نشان داد که تکه‌های کهنه از شاخه‌هایش آویزان بود و با صدای گرفته گفت میبینین؟ و شروع کرد به گریه. جارو را زد به آب تربت و بالا سر مردها تکان داد. اسلام با صدای بلند گفت اغفر لنا یا رب العالمین. مردها سرها را انداختند پایین و زنهایی که بالای دیوار ردیف شده بودند دوباره پشت دیوار قایم شدند و صدای گریهشان بلند شد. ننه خانم گفت تا عزاداری نشه آقاها ما رو نمی بخشن. ننه فاطمه گفت من و ننه خانم میریم و همه ده و آب و تربت میپاچیم و بعد علم‌ها رو از علمخونه میاریم بیرون. پیرزنها از کنار مردها رفتن طرف کوچه اول. صدای ناله پاپاخ از توی باغ اربابی بلند شد که مینالید. پیرزنها توی کوچه پیچیدند و دست بزرگ بابا علی را دیدند که از دریچه 4 دیواری آمده وسط کوچه و چیزی توی خاک ها می جوید. ننه خانم گفت خدایا خودت رحم کن. ننه فاطمه گفت اغفر لنا یا رب العالمین. از انتهای کوچه کت خدا پیدا شد که گوسفند لاغر و درازی را به دنبال می کشید. مشهدی ریحان و حسنی روی تخت سنگ کنار دره نشسته بودند که 2 پیرزن با کاسه آب تربت و جارو پیدا شدند. ننه خانم دعا می‌خواند و ننه فاطمه آب تربت دور ده می‌پاشید. مشهدی ریحان گفت پیداشون شد، پاشو بریم. حسنی گفت کیا؟ مشهدی ریحان گفت پیرزنا اومدن، پاشو بریم. هر دو بلند شدند. مشهدی ریحان دست حسنی را گرفت و او را کشید توی دره. حسنی گفت کجا؟ اون ته خیلی تاریکه. مشهدی ریحان گفت بیا بذار رد بشن، اون وقت برمیگردیم خونه.
حسنی و مشهدی ریحان توی تاریکی دره میرفتند که ماه از پارگی ابرها پیدا شد. پیرزنها 2 سیاهی را دیدند که توی دره میرفتند. ننه خانم گفت دیدیشون؟ ننه فاطمه گفت آره دیدمشون. ننه خانم گفت کیا بودن؟ ننه فاطمه گفت خدا میدونه. ننه خانم گفت بیا بریم، آب تربت همراهمونه، طوری نمیشه. ننه فاطمه گفت من که توی دره نمیرم. ننه خانم گفت منم نمیرم. از اون بالا نگاه میکنیم و آب تربت توی دره میریزیم. پیرزنها پاورچین آمدند کنار سنگ و کمین کردند. بعد هر دو خم شدند توی دره. حسنی و مشهدی ریحان ته دره کنار هم نشسته بودند. مشهدی ریحان دستش را گذاشته بود روی زانوی حسنی. هر دو بالا را نگاه میکردند که 2 تا کله از لبه دره پیدا شد. حسنی گفت نیان پایین. مشهدی ریحان گفت نمیتونن. حسنی گفت اگه اومدن. مشهدی ریحان گفت از این ور میزنیم در میریم. حسنی گفت پاشو بریم. مشهدی ریحان گفت صبر کن رد بشن. ننه خانم از بالای دره داد زد کی هستین؟ حسنی و مشهدی ریحان جواب ندادن. ننه فاطمه گفت جواب نمیدن. ننه خانم گفت انسی جنی هر کی هستی حرف بزن. حسنی و مشهدی ریحان باز هم جواب ندادند. ننه فاطمه جارو را زد به آب تربت و توی دره تکان داد. حسنی گفت این مادرمه. مشهدی ریحان گفت اون یکی هم زن مشهدی سفره. ساکت شدند. ننه فاطمه حاشیه دره را راه میرفت و آب تربت میپاشید. ننه خانوم دوباره خم شد توی دره و با صدای بلند داد زد هر کی هستی انسی جنی هر کی هستی قسمت میدم که از اینجا برو، از بیل برو. جواب که ندادن پیرزنها برگشتند. ننه فاطمه گفت تون بریم، خیلی کار داریم ننه خانوم. و ننه خانوم پیش خود گفت خوب شد که مشهدی جعفر با اسلام میره خاتون آباد، مشهدی سفر هم که الان خوابه. راستی نکنه مشهدی ریحان پسر منم بکشه رو خودش. توی کوچه که میپیچیدند برگشتند و نگاه کردند. 2 تا سیاهی از تاریکی دره آمدند بیرون و دوباره نشستند روی تخت سنگ. مشهدی ریحان و حسنی که وارد خانه شدند، مشهدی جبار خود را توی لحاف پیچیده جلوی هیزم‌ها به خواب رفته بود. مشهدی ریحان رفت جلو و مشهدی جبار را تکان داد. مشهدی جبار همانطور که تو خواب بود گفت چیه؟ مشهدی ریحان گفت پاشو، پسر ننه فاطمه اومده. مشهدی جبار گفت چه کار بکنم؟ مشهدی ریحان گفت نمیخواین برین پروس؟ مشهدی جبار بیدار شد و گفت کوش. حسنی که دم در ایستاده بود گفت من اینجا مشهد جبار. مشهدی جبار گفت من میرم پروس، تو هم میای؟ حسنی گفت بریم پروس که چه کار بکنیم؟ مشهدی جبار گفت پروس میرن که چه کار بکنن؟ میریم دزدی. حسنی گفت یعنی میگی بریم دزدی؟ مشهدی جبار گفت آره یادته که 3 تا گوسفند منو دزدیدن. حسنی گفت یادمه. مشهدی جبار گفت خب ما میریم تلافیشو در بیاریم. حسنی گفت طناب لازمه، میدونی که. مشهدی جبار بلند شد، 2 تا طناب آورد و یکی را داد به حسنی و یکی را خودش برداشت. حسنی گفت بریم. مشهدی جبار گفت طنابو ببند دور کمرت. حسنی گفت من همین جوری میبرم. مشهدی جبار به مشهدی ریحان گفت صبح نشده برمیگردیم. مشهدی ریحان گفت زودتر برگردیم. حسنی و مشهدی جبار آمدند بیرون. از کوچه رد شدند و رسیدند کنار استخر. مردها رفته بودند. تنها چند نفر کنار استخر دور هم جمع بودند و گپ می زدند. ماه از پارگی ابرها توی استخر می تابید. ماهی‌ها آمده بودند و کف می خوردند. حسنی و مشهدی جبار کنار باغ اربابی که رسیدند، پسر مشهدی سفر با چند تا کیسه پیدا شد. مشهدی جبار و حسنی ساکت از کنارش رد شدند. پسر مشهدی سفر گفت آقا بخیر، این وقت شب کجا؟ مشهدی جبار گفت کار داریم. پسر مشهدی سفر خندید و گفت میدونم چی کار دارین. مشهدی جبار گفت خب میدونی که بدون. پسر مشهدی سفر گفت میخوام بگم که میرین دزدی. مشهدی جبار گفت خب تو نمیای؟ پسر مشهدی سفر گفت هیچ وقت. مشهدی جبار گفت بهتره که دیگه خفه خون بگیری. پسر مشهدی سفر ترسید و خندید. مشهدی جبار گفت برو جار بزن، برو به همه بگو که جبار و حسنی رفتن دزدی. پسر مشهدی سفر دور که شد داد زد نترسین، به هیچکی نمیگم.
حسنی و مشهدی جبار از سوی ده آمدند بیرون. مشهدی جبار هم طناب را از کمرش باز کرد و انداخت به پشت. حسنی هم طناب را انداخت به پشت. از سوی بیراهه راه افتادند. مشهدی جبار گفت اگه پسر مشهدی سفر یه دفعه دیگه هم اینجوری حرف بزنه دندوناشو میشکنم. حسنی گفت کاری باهاش نداشته باش، اون همیشه دریوری میگه. مشهدی جبار گفت ما که نمیریم دزدی، میریم تلافی گوسفندامونو در بیاریم. حسنی گفت اگه گوسفندم گیرمون نیامد مرغ میدزدیم. مشهدی جبار گفت حتما این کارو میکنیم. از تپه اول که پایین آمدند 3 نفر پروسی با گوسفندی که از سیدآباد دزدیده بودند میرفتند طرف آبادیشان. مشهدی جبار گفت خدا قوت. یکی از پروسی ها گفت راه تو بگیر و برو. ننه خانوم و ننه فاطمه در سنگی علمخانه را هل دادند. ننه خانوم فانوس را برد تو. دالان کوتاه و تاریک را نگاه کرد. پشت سرش ننه فاطمه در حالی که کاسه آب تربت و جارو را به سینه می فشرد وارد شد. آرام آرام جلو رفتند. فانوس دیوارهای دالان را روشن می کرد که رفهای جور و جوری آنجا بود با تکه پاره‌های قرآن. به انتهای دالان که رسیدند در کوچک و کوتاهی پیدا شد که همه جایش را نظر قربانی میخ کرده بودند. ننه خانم شروع کرد به دعا و ننه فاطمه جارو را زد به آب و پاشید روی در. ننه خانم چفت در را باز کرد. دخمه تاریکی پیدا شد. هر دو پیرزن چند ثانیه ایستادند و تاریکی را تماشا کردند. اول ننه خانم و پشت سرش ننه فاطمه وارد شدند. بوی پوسیدگی و نموری دخمه را پر کرده بود. ننه فاطمه گفت ننه خانم چند تا علم میبریم بیرون؟ ننه خانم گفت دور تا دور استخر رو علم میزنیم. ننه فاطمه گفت 2 نفری میتونیم ببریم بیرون؟ ننه خانم گفت البته که میتونیم. ننه فاطمه کاسه و جارو را گذاشت زمین. ننه خانم فانوس را برد جلو. دور تا دور اتاق را علم چیده بودند. ننه فاطمه دستهایش را گذاشت روی سینه‌اش و ننه خانم از جلوی صف علم‌ها که میگذشت دعا میخواند و فوت میکرد. ننه فاطمه گفت اینا رو که نمیشه دست زد، همشون پوسیدن میریزن. ننه خانم گفت کاری با اینا ندارم. از وسط 2 پشته علم رد شدند و رسیدند به ذریح کوچکی که کنار دیوار افتاده بود. هر دو کنار ذریح خالی نشستند. ننه خانم گوشه روسریش را پاره کرد و در حالی که به ذریح میبست گفت یا فاطمه زهرا دخیلم، اینو میبندم که بلا را از جان بیل دور کنی. ننه فاطمه زیر لب تکرار کرد یا فاطمه زهرا دخیلم. گوشه چادرش را پاره کرد و بست به ذریح. هر دو بلند شدند. ننه فاطمه گفت علما رو میبریم؟ ننه خانم گفت همین حالا میبریم. ننه فاطمه گفت کدوما رو میبریم؟ ننه خانم گفت اونا که پشت شمایلن. بعد فانوس را گذاشت زمین. 2 نفری رفتند. به طرف شمایل بزرگی که به علم تکیه داده بودند رفتند. ننه فاطمه پرده شمایل را بوسید و گفت یا حضرت دخیلم. و ننه فاطمه گفت یا حضرت دخیلم، بیل و نجات بده. پرده را که کنار زدند حضرت پیدا شد که با 2 شمشیرش سر پا ایستاده بود. ننه فاطمه و ننه خانم شمایل را بلند کردند و بردند جلوی ذریح گذاشتند. نور فانوس علمهای تازه را روشن کرد. پیرزنها به طرف علمها رفتند. ننه فاطمه گفت دخیلم یا امام زمان. ننه خانم گفت اغفر لنا یا رب العالمین. مشهدی ریحان وسط مطبخ نشسته بود و مرغ را گذاشته بود توی آب داغ و پر میکند. روی هیزم‌ها فانوس روشنی گذاشته بودند. پاپاخ آمده بود و نشسته بود آن ور دریچه باز و با لب و لوچه آویزان به دست مشهدی ریحان چشم دوخته بود. مشهدی ریحان سر حال بود و از شلوغی بیرون لذت می برد. شکم مرغ را که پاره کرد گردن پاپاخ دراز شد توی مطبخ.
مشهدی ریحان دست برد توی شکم و روده ها را کند و درآورد. نگاه کرد. بلند شد. همه را از بالا سر پاپاخ انداخت بیرون و پاپاخ پرید پایین. مشهدی ریحان مرغ را تکه تکه کرد و همه را ریخت توی بادیه مسی و آویزان کرد توی تنور. شامش را که خورد برای مشهدی جبار جلوی هیزم‌ها و برای حسنی پشت هیزم‌ها جا پهن کرد. بعد آمد ایستاد زیر سوراخ پشت بام و آسمان را نگاه کرد که ماه از پارگی ابرها بیرون آمده بود. بعد لحاف خودش را برداشت و رفت پشت در که آنجا بخوابد و هر وقت که حسنی و مشهدی جبار آمدند بلند شود. فانوس را هم آورد و گذاشت پشت در. با سرمدان و آینه نشست جلوی فانوس و به چشمهایش سرمه کشید. حسنی و مشهدی جبار به پرس رسیدند. حسنی گفت اگه گیر بیافتیم چه کارمون میکنن؟ مشهدی جبار گفت گیر نمیافتیم. حسنی گفت مگه نمیریم تو ده؟ مشهدی جبار گفت نه تو ده نمیریم. این گوشه و کنار منتظر میشینیم و وقتی که پرسیا از دزدی برمیگردن جلوشون میستیم و از چنگشون در میاریم. حسنی گفت میتونیم؟ مشهدی جبار گفت البته که میتونیم. هر دو رفتن نشستن زیر یکی از درختها. خانه های پرس خاموش بود و صدای جنبنده‌ای نمی آمد. حسنی گفت همه خوابیدن. مشهدی جبار گفت اینا خودشونو به خواب میزنن. حسنی گفت تو چیزی میبینی؟ مشهدی جبار گفت اون گوشه رو نگاه کن. هر دو نگاه کردند. آتش چپقی از وسط تاریکی درختها پیدا بود. حسنی گفت مواظبن؟ مشهدی جبار گفت باشن، حرف نزن، بشین ببینیم چی پیش میاد. حسنی گفت خب من دیگه حرف نمیزنم. هر دو ساکت نشستند. باد سردی میوزید. از دور صدای زنگوله شنیده میشد. مشهدی جبار و حسنی نگاه کردند. گاری کوچکی از خاتون آباد به طرف سیدآباد میرفت. حسنی گفت گاریو میبینی؟ مشهدی جبار گفت آره. حسنی گفت صاحب نداره؟ مشهدی جبار گفت باشه، شب از این چیزا زیاد دیده میشه، اما شطور دیدی ندیدی. حسنی گفت میترسم. مشهدی جبار گفت حرف نزن. گاری دور شد و صدای زنگوله برید. آتش چپق دیگر از توی تاریکی پیدا نبود. حسنی گفت مشهدی جبار. مشهدی جبار گفت بازم چته؟ حسنی گفت شاید امشب دزدی نرفته باشن. مشهدی جبار گفت چه میدونم؟ حسنی گفت برگردیم به بیل. مشهدی جبار گفت برای چی اومدیم؟ حسنی گفت پس بلند شو بریم توی ده. از زیر درخت آمدن بیرون. طنابها را بستند به کمر و از بیراهه زدند توی ده. خانه ها بغل هم فشرده و ساکت بود. از جلوی پنجره ها که میگذشتند صدای نفس نفس آدمهایی را که راحت خوابیده بودند میشنیدند. مشهدی جبار گفت حالا چه کار بکنیم؟ حسنی گفت بگردیم و چاهو پیدا بکنیم. مشهدی جبار گفت چاه؟ حسنی گفت آره، پروسیا دزدیاشونو تو چاه قایم میکنن. مشهدی جبار گفت پس بگردیم چاهو پیدا بکنیم. حسنی گفت چند تا چاه میخوای؟ مشهدی جبار گفت هرچه بیشتر بهتر. حسنی گفت خب دست منو بگیر بریم توی تاریکی. مشهدی جبار که چشمش خوب نمیدید دست حسنی را گرفت. حسنی او را میکشید و جلو میبرد. حسنی که ایستاد مشهدی جبار هم ایستاد. مشهدی جبار گفت چی شد؟ حسنی گفت رسیدیم. مشهدی جبار گفت من که چیزی نمیبینم. حسنی گفت بشین زمین. مشهدی جبار توی تاریکی نشست و حسنی هم نشست. هر دو چند ثانیه ساکت ماندن. حسنی گفت دستتو دراز کن. مشهدی جبار دستش را دراز کرد. حفره بزرگ و گودی زیر دستش بود که باد سردی از آن بالا می آمد. مشهدی جبار گفت چاه همینجاست؟ حسنی گفت آره. مشهدی جبار گفت
آره دارم میبینم، چاه بزرگی هم هست. حسنی گفت از این بزرگتراش هم هست. مشهدی جبار گفت حتما خیلی اومدی این طرفا. حسنی خندید و جواب نداد. هر دو خم شدند و توی چاه را نگاه کردند. حسنی گفت چیه؟ بوی چی میاد؟ مشهدی جبار گفت بوی گوسفند میاد. بوی گوسفندام. بوی گوسفندای خودم. حسنی گفت آره بوی گوسفند میاد. بوی یه چیز دیگه هم میاد. مشهدی جبار گفت خب حالا چه کار بکنیم؟ حسنی گفت باید یه نفرمون بریم ته چاه. مشهدی جبار گفت خیلی خوب، تو طناب و محکم نگه میداری و من میرم پایین. حسنی گفت من از تاریکی میترسم، تو طناب و نگه دار، من برم پایین. مشهدی جبار گفت مگه تو چاه تاریک نیست؟ حسنی گفت آخه اونجا پروسی پیدا نمیشه. مشهدی جبار گفت خیلی خوب. طناب را از کمرش باز کرد و بست به کمر حسنی. حسنی همانطور که نشسته بود پاهایش را آویزان کرد توی چاه و انگشتانش را تکیه داد به دیواره چاه و خزید توی تاریکی. مشهدی جبار طناب را آرام آرام رها کرد و حسنی آرام آرام توی تاریکی فرو رفت. مشهدی جبار دور و برش را نگاه کرد. همه جا روشن بود و تنها او توی تاریکی غلیظ نشسته بود و انتهای طناب را به دست داشت. طناب رفته رفته سنگین‌تر میشد. مشهدی جبار با خود گفت حسنی داره گوسفندا رو میبنده به طناب. خم شد و دوباره بو کشید. بوی گوسفند و بوی بیل از توی چاه بلند بود. خم شد توی چاه و آهسته گفت حسنی، حسنی. حسنی از سوی تاریکی طناب را تکان داد. مشهدی جبار طناب را کشید بالا. حسنی که بالا آمد 2 مرغ کشته هم با خود آورد. مشهدی جبار گفت گوسفندا کوش؟ حسنی گفت گوسفند تو چاه نبود. مشهدی جبار گفت مرغ همین 2 بود؟ حسنی گفت آره همین 2. مشهدی جبار گفت خراب نباشن. حسنی گلوی بریده مرغ‌ها را بو کشید و گفت مال امروزه. مشهدی جبار گفت بریم سر چاه دیگه. حسنی به ماه که از پارگی ابرها بیرون آمده بود نگاه کرد و گفت حالا باید برگردیم بیل. مشهدی جبار گفت چرا؟ حسنی گفت چیزی به نصف شب نمونده، تا ما برسیم هوا روشن میشه. مشهدی جبار گفت گوسفندا رو کی میبریم؟ حسنی گفت یه شب دیگه هر وقت که اومدیم. طنابها را به کمر بستند. مرغ‌های کشته را گذاشتند توی زنبیل. حسنی زنبیل را برداشت و وقتی خواستند از سر چاه دور شوند صدای ناله گوسفندی از ته چاه شنیده شد. ننه فاطمه و ننه خانم علمها را از تاریکی نجات می‌دادند. پیرزن‌های بیل لباس سیاه پوشیده جمع شده بودند جلوی در سنگی علمخانه. مشهدی زینال با چوب‌های زیر بغلش نشسته بود روی تل خاک و با صدای بلند قرآن می‌خواند. ننه خانم فانوس را گذاشته بود توی علمخانه و با ننه فاطمه 2 نفری علمها را به دوش می‌گرفتند و از راهرو تاریک رد می‌شدند و می‌رسیدند جلوی در. اول پنجه علم و بعد خود علم را می‌آوردند بیرون. پیرزن‌های بیل هجوم می‌آوردند و علمها را می‌گرفتند. مشهدی زینال با صدای بلند میگفت صلوات بر حبیب خدا. زنها صلوات میفرستادند و علمها را بلند میکردند. مشهدی صفر که سرش را از سوراخ پشت بام آورده بود بیرون استخر را تماشا میکرد و هر وقت که ماه از پارگی ابرها پیدا میشد علمها را. مشهدی صفر جنگل علمها را تماشا میکرد. اسلام و عبدالله و پسر مشهدی صفر کنار استخر با گاری ور می رفتن. اسلام گفت چرخا عیبی نداره، میتونیم تا خاتون آباد بریم. عبدالله گفت وسط راه نمونیم. اسلام گفت من با این 4 چرخه خاتون آباد و هزهوان و جامیشان و حسن آباد و زیر پا گذاشتم، طوری نشده.
عبدالله گفت انشالله که این دفعه هم طوری نمیشه. اسلام گفت اسب باید سالم باشه و الا گاری هر جوری شده راه میره. عبدالله گفت کت خدا هم همیشه اینو میگه. اسلام به کیسه ها نگاه کرد و گفت این همه کیسه رو میخوایم چیکار؟ پسر مشهدی سفر گفت هر خونه 1 تومن پول داده و 2 تا کیسه. اسلام گفت مگه تو خاتون آباد این همه سیب زمینی پیدا میشه؟ پسر مشهدی سفر گفت عمله مغنی گیر آوردن. اسلام گفت مثل اینکه دلخوری، اگه نخواستی میتونی نیای. پسر مشهدی سفر خندید و روی گونی ها دراز شد و گفت اگه دلم خواست که میام و اگه دلم نخواست که نمیام. اسلام رفت زیر گاری، طنابها را نگاه کرد و آمد بیرون و به عبدالله گفت اگه کت خدا بیاد راه میافتیم. پسر مشهدی سفر که به ماه و پارگی ابرها نگاه میکرد گفت مشهدی اسلام، میدونی که مشهدی جبار و پسر ننه فاطمه رفتن پرز دزدی؟ اسلام گفت به ما چه؟ پسر مشهدی سفر گفت خودم دیدم. اسلام که با مال بندها ور میرفت گفت بی خود دیدی. پسر مشهدی سفر چیزی نگفت. اسلام و عبدالله هم چیزی نگفتند. باد تندتر شده بود. صدای گاو مشهدی حسن از دور می آمد و صدای سگ غریبه‌ای که زوزه کشان به بیل نزدیک می شد. مشهدی جبار و حسنی که وارد بیل شدند، شب از نصفه گذشته بود. اطراف استخر را علم زده بودند و کسی بیرون نبود. 2 تا بچه زیر علمی نشسته بودند و شله گندم می‌خوردند. حسنی و مشهدی جبار که توی کوچه پیچیدند، صدای خور و پف آنهایی را که توی خواب بودند شنیدند. پشت یکی از بامها ننه فاطمه و ننه خانم ایستاده بودند و هر کدام علم بسیار بزرگی به دست داشتند. مشهدی جبار گفت دارم از زور خستگی میافتم. حسنی گفت کم مونده آفتاب بزنه. مشهدی جبار دهن دره کرد و گفت 4 فرسخ راه رفتیم، با 2 تا مرغ برگشتیم. حسنی گفت میتونیم اشکنه و شله گندم بخوریم. به خانه مشهدی جبار رسیدند. در را هل دادند. مشهدی ریحان که پشت در خوابیده بود صدای در را شنید و بلند شد و خود را کنار کشید. اول مشهدی جبار و بعد حسنی با زنبیل وارد شدند. بوی اشکنه مرغ مطبخ را پر کرده بود. مشهدی جبار گفت دارم از خستگی میافتم. مشهدی ریحان گفت بیا بگی بخواب. مشهدی جبار جلو رفت. لحاف و متکایش را جلوی هیزمها دید که پهن شده. کلاهش را برداشت و دراز کشید. مطبخ گرم بود. صدای اشکنه که توی تنور می جوشید بلند بود. چشمانش را به هم زد. پاپاخ با صورت پشمالود آنور دریچه نشسته بود و تاریکی مطبخ را نگاه می کرد. مشهدی جبار خوابالود گفت حسنی مرغ چاقه رو خودت نبری ها. حسنی گفت من نمیخوام، هر 2 تا رو میدم به تو. مشهدی جبار گفت بده به مشهدی ریحان، اگه خواستی فردا بیا و اشکنه بخور. حسنی زنبیل را داد به مشهدی ریحان و زنبیل را گذاشت روی هیزمها. حسنی به مشهدی ریحان گفت من میرم خونمون. مشهدی ریحان گفت برات جا درست کردم اون ور هیزمها. حسنی گفت اگه مشهدی جبار بدونه اوقاتش تلخ میشه. مشهدی ریحان گفت خوابش سنگینه، تا صلات ظهر بیدار نمیشه. خورناسه مشهدی جبار بلند شد و به دنبال صدای گریه و نوحه عده‌ای از بیرون. حسنی گفت بخوابم اینجا؟ مشهدی ریحان گفت برات اشکنه درست کردم و میارم که بخوری. هر دو رفتند آنور هیزمها که محوطه کوچکی بود با دریچه‌ای که به کوچه باز میشد. از آنجا آسمان و بامهای بلند بیل دیده میشد. حسنی نشست روی لحاف و به ماه که از پارگی ابرها بیرون آمده بود نگاه کرد و گفت تکون نمیخوره. هر چی نگاش میکنم تکون نمیخوره. صدای بادیه و قاشق شنیده شد. بوی اشکنه تمام مطبخ را پر کرد. حسنی با خود گفت گشنمه، خیلی گشنمه. صدای قدمها و گریه ها از بیرون شنیده شد. حسنی به کوچه نگاه کرد. از پشت دریچه علم می بردند. پنجه های بزرگ و مسی با انگشتان باز به آسمان اشاره می کردند. صدای مادرش را شنید که بلند بلند می گفت قسمت میدم یا حضرت، یا علی، یا محمد، بیل و نجات بده. مشهدی ریحان با بادیه پر آمد و نشست کنار او. حسنی بادیه را نگاه کرد.
آنچه که توی بادیه بود دیده نمیشد. حسنی گفت خیلی داغه؟ مشهدی ریحان گفت نه و دست حسنی را گرفت و انگشتش را برد توی اشکنه که ولرم بود. حسنی بادیه را برداشت و گفت نمیخوری؟ مشهدی ریحان گفت تو بخور، منم میخورم. حسنی بادیه را سر کشید. اشکنه شور و چرب بود. بوی گندم و بوی چاه میداد. مشهدی ریحان گفت خوشت اومد؟ حسنی با سر اشاره کرد و بادیه را داد به مشهدی ریحان. مشهدی ریحان بادیه را گرفت و 1-2 جرعه خورد و دوباره بادیه را داد به حسنی. حسنی اشکنه را تمام کرد و بادیه را گذاشت زمین. مشهدی ریحان گفت شله میخوری؟ حسنی گفت نه دیگه، هیچی نمیخورم. مشهدی ریحان بلند شد و بادیه را برداشت و گفت حالا دراز بکش. دستش را گذاشت روی سینه حسنی و او را خواباند. لحاف نرم بود و هیزم‌ها بوی نان برشته می‌دادند. حسنی دراز شد. مشهدی ریحان بادیه را برداشت و رفت آن طرف هیزم‌ها. حسنی غلط زد و هیزم‌ها را نگاه کرد و صدها چشم ریز که مثل ستاره از لای هیزم‌ها او را نگاه می‌کردند. حسنی با خود گفت من که خوب سیر شدم. شما مگه موش نبودین؟ مشهدی ریحان براتون اشکنه میداد. و خندید و دوباره غلط زد و رو کرد به دریچه. علمی آن پشت ایستاده بود و پنجه بزرگش با 2 انگشت دراز به آسمان اشاره می کرد. حسنی گفت یا حضرت، یا محمد، یا علی. پنجه دور شد. حسنی خود را جابجا کرد و نفس کشید و چشمهایش را بست. مشهدی ریحان روی پنجه پا نزدیک شد و رفت زیر لحاف حسنی. مشهدی جبار توی خواب گریه‌هایش را شروع کرده بود. از سیدآباد، هزهوان، حسن‌آباد، ملکزاده، ینگیجه، جامیشان، میشو، ردیف گاریا به طرف خاتون آباد راه افتاده بودند. از نصفه های شب هر گوشه بیابان را که نگاه می کردی اسب‌های خسته را می دیدی که 1 گاری و 3 مرد گرسنه را له له زنان به طرف خاتون آباد می برد. خاتون آباد بیدار بود. مشهدی عنایت کدخدا تمام خانه ها را می گشت و سر می کشید. خاتون آبادی ها با عجله سیب زمینی ها را می ریختند توی کیسه ها و کیسه ها را ول می کردند توی چاها. صدای چرخ هایی که تون تون می چرخیدند، صدای نفس نفس گرسنه هایی که به خاتون آباد نزدیک می شدند و صدای زنگوله هایی که تهدید کنان دور آبادی چرخ می زدند. مشهدی جبار خواب می دید که در پرست توی چاه بزرگی پایین می رود. تنابی به کمرش بسته بودند، اما کسی بالای چاه نبود که تناب را بگیرد. تناب از پارگی ابرها آمده بود. او از ماه آویزان بود. ته چاه که رسید بوی بیل را شنید. بوی گوسفندهایش را که 3 سال پیش پروسیا از بیل برده بودند. چشمهایش که به تاریکی عادت کرد جلوتر رفت، اما 3 نفر پروسی با قمه های لخت جلویش را گرفتند. پشت سر آنها ردیف گوسفندها و مرغها منتظر ایستاده بودند. پروسی اول گفت کجا؟ پروسی دوم قمه‌اش را تکان داد و گفت کجا؟ پروسی سوم گفت سرتو میبرم، سرتو. مشهدی جبار با صدای گرفته‌ای گفت من گوسفندامو میخوام. پروسی‌ها 3 طرفش را گرفتند و گفتند مرغا رو میخوایم، مرغا رو. مشهدی جبار گفت گوسفندامو. پروسی‌ها حمله کردند و قمه ها را بردند بالا و گفتند سرتو میبریم، سرتو. مشهدی جبار با وحشت فریاد زد بکش بالا، بکش بالا. از خواب پرید. عرق سردی به تنش نشسته بود. از کوچه عقبی دسته عزاداران میگذشت. مشهدی جبار صدای اسلام را شنید که بلند بلند گریه میکرد و میخواند سر حسین تشنه لب به خاک کربلا ببین. و بیلی ها خفه و آرام تکرار میکردند تن حسین تشنه لب به خاک کربلا ببین. مشهدی جبار نیمخیز شد و به دریچه خالی نگاه کرد. بعد آمد کنار هیزم‌ها. دریچه کوچک را نگاه کرد. پنجه های مسی با انگشت‌هایی از همباز یکی بعد از دیگری رد می شدند. مشهدی جبار جلوتر آمد.
پنجه مسی بزرگی با 2 انگشت بلند آمد و ایستاد جلوی دریچه. صدای ننه خانم از سوی کوچه شنیده شد که زاری می کرد. یا حضرت دخیلتم، بلا را از جان بیل دور کن. یا امام دخیلتم، یا نبی دخیلتم. پنجه که دور شد صداها برید. مشهدی جبار که خواست برگردد حسنی را دید که افتاده و خوابیده و مشهدی ریحان کنارش دراز کشیده دستهایش را مثل پنجه های مسی در 2 طرف گردن حسنی گذاشته است. مشهدی جبار با عجله رفت آنور هیزم ها و فانوس را آورد و خم شد. نور که به صورت حسنی و ریحان افتاد هر دو یک دفعه چشمها را باز کردند. مشهدی جبار فانوس را محکم زد به زمین و نعره کشید. آهای آهای آهای! دوید بیرون و در را از آن طرف چفت کرد. حسنی و مشهدی ریحان بلند شدند. حسنی گفت دیدی چه شد؟ مشهدی ریحان گفت بیا دریم، بیا در بریم. حسنی و مشهدی ریحان به طرف در رفتند. در از بیرون بسته بود. صدای مشهدی جبار از بیرون شنیده میشد که دور خانه میدوید و فریاد میکشید. آهای آهای آهای! حسنی گفت میشنوی؟ مشهدی ریحان گفت داره میدوه؟ حسنی گفت کجا؟ مشهدی ریحان دستهایش را باز کرد و گفت همین جوری دور خونه. حسنی گفت چه کار بکنیم؟ دوباره آمدند پشت هیزم‌ها و کوچه را نگاه کردند. پنجه مسی بزرگ با 2 انگشت دراز آمده بود پشت دریچه ایستاده بود. توی کوچه یک نفر سرفه میکرد. مشهدی جبار دور خانه میدوید و فریاد میکشید. آهای آهای آهای! از کنار استخر صدای عزاداران بیل شنیده میشد که ناله میکردند. سر حسین تشنه لب به خاک کربلا ببین، تن حسین تشنه لب به خاک کربلا ببین. مشهدی ریحان گفت بیا، زودتر بیا. حسنی رفت. مشهدی ریحان تخت سنگی را که کنار تنور بود بلند کرد. پله های تاریکی پیدا شد. اول خودش و بعد حسنی رفتن توی تاریکی و وقتی توی کوچه آمدند مشهدی جبار کنار آنها ایستاده بود و فریاد میکشید. آهای آهای آهای! حسنی و مشهدی ریحان سر جایشان خشک شدند. طرف دیگر مشهدی جبار عباس پیدا شد که پنجه علمی به دست گرفته بود. مشهدی جبار برگشت و خود را بین 3 نفر که دید عقب رفت و با وحشت فریاد زد گوسفندامو! عزاداران از کنار استخر خواندند سر شهید تشنه لب، تن شهید تشنه لب. و عباس گریه کرد و گفت سر حسین، تن حسین. به شور که رسیدند پسر مشهدی صفر از گاری پرید پایین و گفت من دیگه نمیام. تناب کلوفی را که به دست داشت پیچید دور کمر و زنبیلش را انداخت روی بازو و از بیراه زد به پرس. اسلام و عبدالله مدتی نگاهش کردند و بعد گاری را هی کردند طرف خاتون آباد. صحرا سوراخ بود و توی هر سوراخ کله موشی پیدا بود که با چشمان ریز و منتظر بیرون را نگاه می کردند. سایه گاری را که می دیدند می رفتند پایین و دوباره می آمدند بالا. اسلام و عبدالله که به خاتون آباد رسیدند از زیادی گاری گیج و مبهوت شدند. توی ده و بیرون ده گاری ها گوش به گوش ایستاده بودند و مردها با توده‌ای از کیسه ها روی گاری ها نشسته بود. مشهدی عنایت از بین گاری ها می گذشت و با صدای بلند می گفت به خدا چیزی نمونده، هیچ چی نداریم. اسلام را دید که به طرفش آمد و گفت تو هم سیب زمینی میخوای مشهدی اسلام؟ اسلام گفت آره مشهدی عنایت، وضع بیل بد جوریه. مشهدی عنایت گاری ها را نشان داد و گفت میبینی که. اسلام گفت چه کار کنم؟ مشهدی عنایت گفت برین یه گوشه منتظر بشین، شاید چیزی براتون پیدا کردم. اسلام سر اسب را برگرداند. آمدن کنار جاده و ایستادند. عبدالله دستمالش را باز کرد و شله گندم را در آورد که بخورند. از توی گودال کنار گاری دست بزرگ یک گدای خاتون آبادی آمد بیرون و پهن شد جلوی عبدالله و اسلام. عبدالله رویش را گرفت طرف دیگر. اسلام یک مشت شله گذاشت کف دست گدا. دست که رفت توی گودال
چند تا موش بیرون آمدند. مشهدی ریحان و حسنی توی شهر می گشتند. بوی نان برشته همه جا پیچیده بود. هر دو نفر سیر بودند و با بغلی از نان خانه ها را تماشا می کردند. آفتاب که کج شد هر دو رفتند توی یک خرابه و نشستند کنار یک گودال. حسنی گفت هوای شهر چقدر گرمه. مشهدی ریحان که دستش را روی ران حسنی بالا می برد گفت و چه نونای خوشمزه‌ای پیدا کردی. گاری اسلام در بیراهه ایستاده بود با پنجه ها و علم هایی که دور گاری زده بودند. اسلام، کدخدا، مشهدی بابا، عبدالله، مشهدی حسن توی تاریکی دره را می گشتند. سیدآباد تو خواب بود. بیلی ها دنبال لاشه الاغ آمده بودند. توی هر دره چند لاشه بود، اما آنها لاشه تازه می خواستند که پیدا کردند و توی زنبیل بزرگی جا دادند و 5 نفری کشان کشان از سوی دره بیرونش آوردند. سوار گاری که شدند لاشه را در میان گرفته بودند. چشمهای چروکیده الاغ باز بود و به ماه که از پارگی ابرها میتابید نگاه میکرد. موشها بیرون ریخته تمام بیابان را گرفته بودند. چرخهای گاری از رویشان میگذشت. جیغ میکشیدند. مشهدی بابا صدای شکستن استخوانهاشان را میشنید. بیل از دور پیدا شد با شمعها و آتشی که در نبی آقا روشن کرده بودند. کدخدا گفت خدا نصیب کافرم نکنه. اسلام گفت نصیب ما که کرده. مشهدی حسن گفت اگه یه بغل یونجه پیدا کرده بودیم گاو من. عبدالله گفت بازم جای شکر باقیه که دست خالی بر نگشتیم. مشهدی بابا گفت خدایا به دادت شکر به ندادتم شکر. به ده که رسیدند بیلی ها سینه زنان با علمهای بزرگ بیرون آمدند. همگی نوحه می‌خواندند و گریه می‌کردند. جلوتر از همه ننه فاطمه و ننه خانم بودند که با قد خمیده زنجیر به گردن نفری 2 تا علم بزرگ به دوش کشیده بودند. ننه فاطمه روزه می‌خواند سر شهید کربلا تن شهید کربلا و جمعیت گرسنه فریاد می‌زدند سر شهید تشنه لب تن شهید تشنه لب. اسلام که جماعت را دید دستایش را گرفت جلوی صورت و حق حق به گریه افتاد. جماعت دور گاری حلقه زدند و با اشتها چشم دوختند به لاشه بزرگ و مرطوب الاغ و ساکت شدند. نصفه های شب تازه گذشته بود. صدای غریبه ای از دور اذان می گفت.